سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازارهای مالی. با شما هستیم با ادامه دوره آموزش تردینگ ویو. خب از آخرین آیکونی که خدمتتون بودیم فلش های رو به بالا و پایین بودش. در نوار ابزار سمت چپ معامله ما هم بسته شد و که کاری با پرپر تردینگ نداریم و خبر اومد و باعث ایجاد یک حرکت شارپ رو به بالا شد. ترید و معامله کردن روی خب به جای خودش و در تایم خودش کاملا در موردش صحبت کردیم که کار بسیار خطرناکی هستش که پیشنهاد میکنم به هیچ عنوان این کار رو انجام ندید. و خب بازار برخلاف دیدگاه ما حرکت کرد و همیشه هم نمیشه که معامله شما تارگت بشه. بریم سراغ کارمون و اینکه رسیدیم به کشیدن مربع و رکتنگل. من الان که منوی پایین رو باز کردم متوجه شدم که این قسمت رو نگفتم. خب میتونیم قبلش این کار رو انجام بدیم که یادمون نره و بعد بریم سراغ قسمت بالا. تکس رو در موردش صحبت کردیم، نوت هم میتونیم در موردش صحبت بکنیم. اگر شما یک نکته‌ای بخواید اینجا اضافه بکنید، مثلا اینکه میتونیم بنویسیم اینجا در تایم خبر معامله نشود. خب این نوت اینجا میتونه یادداشت بشه و بعدا هر جایی که رسید به اینجا این نوت رو میبینید، یا اینجا میتونید بنویسید که حد ضرر معامله من خورده شد و باز هم این نوت همیشه اینجا میمونه که یادمون باشه اینجا حد ضرر خوردیم. و استفاده و کاربرد خیلی خوبی میتونه داشته باشه برای ورود هاتون، برای خروج هاتون، برای میزان سرمایه که وارد کردین و تمام توضیحاتی که دوست دارید توی این قسمت از چارت برای خودتون بنویسید. از قسمت نوت استفاده میکنید و این هم یه نوت هستش که میخواید اشاره داشته باشید به این قسمت که مثلا اینجا ما یک مثلا الگوی کندلی داریم، مثلا الگوی کندلی مورنینگ استار داریم مثلا اینجا، یا هر چیزی که میخواید اشاره بهش داشته باشید میتونید این کار رو انجام بدید. ببینید وقتی که شما تبدیل بشید به یک تحلیلگر و تریدر، خب نیاز دارید به این ابزارها که بدونید از چه ابزاری کجا میتونید استفاده بکنید، کجا برای خودتون نوت بنویسید، کجا برای خودتون از این الگوها استفاده بکنید. ما همین رو به صورت یک کامنت هم داریم که میتونیم حالا یک کامنتی هم بذاریم که تقریبا شبیه به هم هستن، دوباره همون توضیحات، دوباره همون تنظیمات، کار خاصی نداریم باز با این قسمت کامنت. منتهای مراتب توی قسمت کامنت بذارید ببینم تفاوتش رو میخواستم بهتون بگم که اونقدری هم تفاوت نداره با خود این گزینه که اینجا بود. و بریم پایین تر ببینیم دیگه چی داریم. پرایس لیبل رو داریم که برای ما زمانی استفاده میشه که بخوایم به کسی قیمت یک ارزی رو نشون بدیم، محدوده ای رو نشون بدیم. من این کار رو توی تحلیلام انجام میدم وقتی که نواحی حالا هفتگی رو مشخص میکنم از پرایس لیبل استفاده میکنم. بذارید برم روی ارز مثلا کد که ببینید نگاه بکنید، حالا ریتی هم که اومد دقیقا خورد به ناحیه ما برگشت. من اومدم با لیبل پرایس، میبینید این عدد مشخص کردم. برای چی این کار کردم؟ برای که کسی که بیننده است ببینه این عدد کجا هستش و من تو تحلیلم از پرایس لیبل استفاده میکنم و پینش هم کردم. نگاه بکنید اینجا پین شده برای من، میبینید فیوریت هم هستش و هم تکست من هم پرایس لیبل من پین شده و خب خیلی میتونه کمک کنه و کمک کننده باشه. من حتی توی ارز پوند هم این کار رو انجام دادم و نگاه بکنی با پرایس لیبل همه این مشخص شده، ارز بعدی مشخص شده و این هم شما میتونید برای خودتون انجام بدید. دقت بکنید روی یورو من از ضربدر استفاده کردم. میبینید این ضربدر نشون دهنده اینه که ما اینجا حد ضررمون خورده. خب و باز میتونید از این آیکون ها برای خودتون استفاده بکنید و تحلیل زیبایی رو ارائه بدید.
برای خودتون هم میتونید شخصی استفاده بکنید. پرایس نوت رو داریم که ما میخوایم روی یک قیمتی حالا احتمالاً علامت یا نوت بنویسیم که مثلا توی این قیمت مثلا ورود، که من مثلا اینجا ورود کردم. خب اینها کارهای دیزاینی هستش که شما میتونید انجام بدید. هر کدوم از اینا میتونه قشنگ باشه برای خودش و در جایگاه خودش. و این چیه؟ بذارید یه چیزی بنویسیم. این هم همون شبیه به این قضیه است، منتها تو حالت ورتیکال میندازه. خب خیلی جذاب شد این. همین الان من خب به این ذهن و به این دیدگاه رسیدم که خب من به جای این که بذارید ببینم تو تنظیماتش هست، تازه ایموجی هم میتونید انتخاب بکنید. ایموجی که حالا یه مقدار سنگین و رنگین تر هم باشه میتونید استفاده بکنید. این بک‌گراندش هم ببینید میشه پاک کرد. آره میشه پاک کرد. و خب میتونید برای خودتون خیلی چیزای مفید و خوبی قرار بدید. میدونید من یاد چی افتادم؟ ببینید من توی اکانت شخصیم اومدم ستاپ های معاملاتیم رو روی حالا این اکانت هم دارم فکر میکنم، اومدم نوشتم که این مثلا ستاپ معاملاتی چیه، خب و ورودش کجاست و الی آخر. بذارید یه دونه‌ش رو یه نمونه‌ش رو براتون پیدا بکنم. این آشش ببینید مثلا ستاپ منیپولیشن MF رو اینجا گفتم، SNRC2 رو گفتم اینجا. البته من با این راحت ترم، ولی میتونم به جای این که از ورتیکال لاین استفاده بکنم بیام از این گزینه هم استفاده بکنم که شما هم میتونید این کار رو انجام بدید. خب این هم از این تنظیمات جالبی بود و میریم سراغ فلک. و خب یه پرچم دیگه، هر جای شما میتونید یه پرچم بذارید. باز هم بر اساس کد نویسی که کد گذاری که بین خودتون میکنید میتونید این اتفاق رو رقم بذارید. هر جا که پرچم و فلک مثلا آبی بود برای شما میتونه یه نمایشی داشته باشه، یه معنی داشته باشه. میتونید فلک قرمز داشته باشید که مثلا باز اینجا یه تمپلیتی اینجا برای خودتون بنویسید و سیو بکنید و هر جایی که بذارید همین الان این کار بکنید. من میگم که مثلا یه استاپ لاس من اینجا تعریف میکنم، برای خودم مینویسم. بذارید با حرف بزرگ این کار رو بکنم، استاپ لاس. خب من اومدم یک فلک قرمز رو با رنگ قرمز رنگ استاپ لاس تعریف کردم و یک سبز رو تو تمپلیت هم TP میزنم به معنی تک پروفیت یعنی سود. خب من هر جایی که پرچم سبز داشتم میدونم که اونجا سود بوده و هر جایی که توی هیستوری و ژورنالم فلگ قرمز داشتم میتونم بفهمم که استاپ لاسه. باز این توی ژورنال نویسی و این که بخواید معاملات هفتگی خودتون رو به صورت حالا نوت روی تریدینگ ویو تو مشخص بکنید خیلی میتونه کاربرد داشته باشه. این هم از این. ایمیج رو داریم. ایمیج به چه درد میخوره؟ ببین اگر بخواید یک تصویری رو بندازید روی چارتتون به نظرم میتونه این کار اتفاق بیفته که حالا بذارید من یه لحظه استاپ بکنم یه تصویر مناسب پیدا بکنم. من حالا یک تصویر از آقای سم سیدن اومدم آپلود کردم روی این قسمت و شما میتونید این تصویر رو هر جایی که دوست دارید بذارید با هر سایزی که دوست دارید و خب تنظیمات خودش رو هم داره و حتی میتونید مقدار ترانسپرنتش هم تعریف کنید که حالا چند درصد مشخص باشه این تصویر که خب باز هم جالب. اگر لوگو یا هر چیزی که مربوط به شخص خودتون هم هست هم میتونید این کار بکنید. من خیلی جاها لوگوی تیممون رو میذارم که توی تحلیلام باشه، ولی الان اومدم آقای سم سیدن رو یکی که نه به جرئت میتونم بگم که بزرگترین مدرس و تریدر توی سبک عرضه تقاضا که سبک خودش هم هستن. پس اینجا ایمیج رو هم آوردیم. آیدی هم که خب خیلی راحت میتونید شما اینسرت لینک بکنید برای اون تحلیلی که دارید و بذارید روی چارت. اجازه بدید که تصویر آقای سم سیدن بمونه اینجا و بریم سراغ بقیه کارامون. توی این منو برست رو گفتیم و تا اینجا اومدیم و رسیدیم به رکتنگل، یکی از پرکاربردترین
کاربردهای رکتنگل کشیدن نواحی. اجازه بدید من اینو فیوریتش بکنم که اینجا برای من بیاد. ببینید ما اگر بخوایم نواحی حمایت و مقاومت رو بکشیم، ای بابا آقای سمسایدین رفت اومد. یکی از کاربردهایی که داره اینه که ما بیایم نواحی حمایت و مقاومت که برای ایشون هست یا سابرویدمان، یعنی یک ناحیه عربی بخوایم مشخص بکنیم، با این میتونیم مشخص بکنیم. خب خیلی قشنگ‌تره. به طور مثال ما اگر بخوایم یک باکس رنجی رو یا یک ناحیه که هست رو مشخص بکنیم مثل این ناحیه، بهترین ابزاری که میتونیم استفاده بکنیم مربع و رکتنگل هست. نگاه بکنید که مستطیل، معذرت میخوام، اینجا قیمت رسیده به این ناحیه، ریجکت شده، رسیده، ریجکت شده، اینجا شادو خورده، ریجکت شده، اینجا اومده نفوذ کرده، ریجکت شده، اینجا هانت شده، ریجکت شده، اینجا بریک اوت رو اتفاق افتاده و پول بکش رو اینجا انجام داده. ببینید با این ابزار من چقدر راحت میتونم این کار رو انجام بدم. به طور شخصی من اومدم نواحی خودم رو توی اکانت های مختلف تعریف کردم و مثلا نگاه بکنید ناحیه های خودم رو کدبندی، رنگ بندی کردم و میدونم که هر رنگ برای چیه و خیلی شیک و ترتمیز کار خودم رو انجام میدم. نگاه بکنید این مربع ها همون مربعی هستش که شاید شما هم داریدش. من اگر بخوام یه ناحیه رو مشخص کنم مثل این ناحیه حمایتی، خب بذارید یک بار دیگه بکشمش، خیلی راحت میام مربع و رکتنگل خودم رو انتخاب میکنم، ناحیه‌ام رو مشخص میکنم، البته با دقتی که وجود داره. دبل کلیک میکنم توی تمپلیتام، اومدم مشخص کردم که برای نقطه های ورودم از رنگ آبی استفاده میکنم و این گوشه سمت راست بایستی مینوشت که اینطوری ننوشته. این احتمالا به خاطر اینکه اکانت اصلی نیست. توی این اکانت این اتفاق برای شما خواهد افتاد. بریم دوباره رکتنگل، اینم از این تمپلیت اینتری. ببینید خب اینجا هم ننوشت به خاطر اینترنت، احتمالا اینترنت ضعیفه و من نقطه های ورود رو آبی مشخص میکنم و نقطه های حمایت و مقاومت روزانه رو با طلایی که این بغلش یه دی نوشته، شما هر چی دوست داشته باشید میتونید انت تعریف بکنید. توی قسمت تکستش میتونید اینجا بنویسید که مثلا چه میدونم ناحیه حمایت روزانه و مثلا سیوش بکنید و به صورت یک تمپلیت باشه. اینجا تکستش رو میتونید هر رنگ که دوست دارید انتخاب بکنید. اینجا میتونید بگید که اینساید باشه، داخل ناحیه باشه، باتم باشه، زیرش باشه، یا تاپ باشه، یا رایت و لفت رو میتونید مشخص بکنید که تو کدوم قسمت باشه و این رو به صورت سیو در بیارید فونتش رو و میتونید بگید که میدلاین و خط میانی مشخص بشه. من این رو برای خودم بعضی از ناحیه‌هایم که خط میانیش برای مهمه این کارو میکنم. میتونم extend right رو که از سمت راست تا بی نهایت میره رو روشن بکنم. میتونم این کار رو از سمت چپ انجام بدم و الی آخر. میتونم هر کدوم رو سیو بکنم. من مثلا ناحیه اسایستیم رنگ صورتی هستش، ناحیه ساپورت رسیستنس ویکلیم آبی رنگ، آره درسته، دیلیم طلایی، 4 ساعتم بنفش باید باشه یا طلایی کم رنگه و دیزدم ناحیه دنجر زون هم هستش که توسی رنگ معمولا، بله، و حالا بی استیم هم که دوباره صورتیه که خب هر ناحیه‌ای که بر اساس کاری که دارید انجام میدید میتونید کد رنگش رو و اسمش رو خودتون بذارید و کارتون رو انجام بدید و این میتونه توی تحلیلاتون خیلی کمک کننده باشه. بریم سراغ اینجا. پس اگر خواستید این کارو بکنید، من خودم دوست ندارم زیاد این خط دوره ناحیه هام باشه، زیاد از نظر شخصی حال نمیکنم. ترجیح میدم که فقط بک‌گراند روشن باشه و رنگای خنثی هم استفاده بکنم. مثلا به نظر من این خیلی قشنگ‌تر میتونه باشه. اگر بخوایم یک باکس رنجی رو معرفی بکنیم هم از همین گزینه میتونیم استفاده بکنیم. ببین اینجا ما یک باکس رنجی داریم که کف باکس رنجمون اینجاست، سقف باکس رنجمون اینجاست که در تایم فریم احتمالاً 1 دقیقه میتونیم خیلی قشنگتر
این قضیه رو ببینیم. من با استفاده از این ابزار این کار رو میکنم و این نواحی رو مشخص میکنم. باکس رنج رو نگاه بکنید چقدر قشنگه. حالا اگر بیام این برتر قشنگتر هم میشه. سقف کف و اینجا یه دونه استاپ هاند داشتیم و الی آخر و میبینید که چقدر قشنگ میشه این ناحیه ها رو با این ابزار به نمایش گذاشت و کاربرد دیگه زیادی نداره. این هم مستطیلی هستش که از 6 تا نقطه به دست میاد. این با اتصال 4 تاست. اینجا میتونید به طور مثال بیاید چه میدونم این فکر میکنم خوب باشه که این ناحیه دو تا ناحیه رو مشخص بکنید و خب بازم کاربرد خوبی میتونه داشته باشه. تقریبا شبیه به کشیدن کانال و چنل هستش که دوباره تنظیمات خاص خودش رو داره. من زیاد ازش استفاده نمی کنم از این قسمت. و اگر بخواید سناریویی تعریف کنید و برای خودتون چند تا موج رو بکشید، از این میتونید استفاده بکنید که مثلا بیاد بگید که ما یک موج A داشتیم تا اینجا، یه اصلاح داشتیم و این حرکتی که الان افتاد موج بعدی در جواب موج 1 بود. مثلا هر چیزی که بخواید به این صورت رو انجام بدید میتونید این کار رو انجام بدید. من تو تحلیلام خیلی استفاده میکنم از این گزینه. وقتی که سناریو میدم، مثلا برای بیت کوین امروز سناریو دادم که میتونه ناحیه رو بریکات بکنه یا ناحیه رو به سمت پایین ریجکت بکنه که خب احتمالاً ناحیه رو به سمت بالا شکوند. ببینید داره میشکونه. من صبح سناریو دادم، گفتم سناریو اول اصلاح، سناریو دوم حرکت رو به بالا که خب حرکت رو به بالا اتفاق افتاد و هیچ گارد خاصی هم وجود نداره. من که از ریت خبر نداشتم و تریدر کسیه که بتونه با هر دو سناریو کار بکنه. و نگاه بکنید از مربع استفاده کردم، رکتنگل، از ترند لاین، از ابزارهای دیگه هم که الان بهتون میگم در این ویدیو. خب اگر اکانت شما پولی باشه بچه این نوتیفا هایی که میبینید نمیاد دیگه براتون. این چیزی که اذیت میکنه من میبندم به خاطر اینکه اکانت رایگانه. اگه اکانتتون پریمیوم باشه نمیاد براتون، میتونید خاموشش بکنید. دایره رو داریم، سرکل رو داریم. اگر به جایی بخواید اشاره بکنید، مثلا بخوام به یک گره معاملاتی مثل این اشاره بکنم، میتونم از این استفاده بکنم. من منظورم این هستش موقعی که دارید صحبت میکنید توی معذرت میخوام یک استوپی توی ضبط انجام شد که مجبور شدم ویدیو رو قطع کنم. داشتم خدمتتون میگفتم که در مورد سرکل میتونیم که حالا جایی که میخوایم در موردش صحبت بکنیم رو مشخص بکنیم. این آیتم هم همون سرکل هستش، منتها یه مقدار بیزی مانند میتونه اتفاق بیفته که باز هم برای مشخص کردن ناحیه و اشکالی که مد نظرتون هست میتونید استفاده بکنید. چیز زیاد خاصی نیست که بخوایم وقتمون رو در موردش بذاریم. این دوتا اشکال و بقیه اشکال هم همین صورت هستن و اگر بخوایم یک سزلی با سزلی بکشیم با اتصال سزل میتونیم این کار رو انجام بدیم. برای کشیدن فلگ ها، پرچم ها، برای الگوهایی که داریم میتونیم ازش استفاده کنیم. به طور مثال اگر بخوایم این فلگ رو رسم بکنیم میتونیم به این صورتی که هست انجامش بدیم. البته که الگوی بهتری داریم برای این کار و کشیدنش و بقیه هم به همین صورت. چیز دیگه این نداره. زیاد تایم رو نسوزونیم، میرسیم به منوی بعدی. دو تا گزینه اینجا داریم که لانگ پوزیشن و شورت پوزیشن هستن. دو تا گزینه که خیلی میتونن کاربردی باشن برای شما عزیزان. بریم سراغ یک مثال که متوجه بشید. ببینید اگر که شما در لایو بازار و یا حتی گذشته بازار قصد گرفتن معامله‌ای رو داشته باشید و نیت گرفتن پوزیشن رو داشته باشید، میتونید از این گزینه استفاده بکنید. به طور مثال حالا الان شاید شما آینده بازار هم ببینید، ولی خب صرفاً مثال هستش و قرار نیست کار خاصی بکنیم و سبک خاصی رو آموزش بدیم. فقط میخوایم کاربرد ابزار پوزیشن سایز رو خدمتتون باشیم. نگاه بکنید ما اینجا یک ناحیه داریم که من با این ابزار
میکشمش 1 برخورد 2 3 4 برخورد و میخوایم اینجا دیدگاه معامله سل رو داشته باشیم. اگر بخواید پوزیشن سل خودتون رو نشون بدید از گزینه شورت پوزیشن استفاده میکنید و اگر پوزیشن لانگتون رو بخواید نشون بدید از گزینه لانگ استفاده میکنید. کاربرد دیگه ای هم داره. نقطه ورودتون رو میتونید بذارید اینجا یا هر جایی که دوست دارید بر اساس تحلیلتون اتفاق بیفته بذارید. حالا اگر بخوام یه مقدار دقت کار رو ببرم بالا، اینجا ما زیرو کندل داریم که خب این میتونه نقطه ورود ما باشه. نقطه ورود یه مقدار میتونه پایین تر باشه از این چیزی که من انداختم. حد ضرر رو پشت این ناحیه اگر قرار بدیم اینجا میفته و تارگت رو هم حالا هر جایی که دوست داریم میتونیم بر اساس آخرین کفی که بازار ساخته بذاریم. ببین اگر شما بخواید یک همچین معامله‌ای رو انجام بدید، معامله سلی که به این صورت هست، چند تا اطلاعات به ما اینجا میده. یکی از اطلاعاتی که هستش و مهمترین اطلاعاتی که شاید این آیکون داشته باشه ریسک به ریوارد و ریسک به ریوارد ریشیو شما هست که به منظور اینه که شما توی هر معامله یا توی این معامله که دارید انجام میدید بر اساس ریسکی که میکنید چقدر ریوارد میتونید انتظار داشته باشید که خب در معاملات و ترید ها این عددی که اینجا نشون میده 4.67 4.67 نبایستی کمتر از 2 باشه و کمتر از 2 صرفه اصلا نداره برای یک معامله گر و حداقل باید این عدد 2 رو نشون بده. چجوری کار میکنه؟ اگر من تارگت و استاپ لاس رو تغییر بدم این عدد تغییر میکنه. میبینید در لحظه فرمولی داره که خودش میاد نسبت سود رو تقسیم میکنه به ضرر و این عدد رو بهتون نشون میده و اگر این ببینید بزنیم تنظیمش بکنیم به 2 داره میگه سود شما 2 برابر ضرر شماست. و چجوری میتونیم اینو متوجه بشیم؟ خیلی راحت. ببینید این یک مربعی که سایزش به اندازه ضرر ما هست و من این رو کپیش میکنم و این 1 برابر این هم 2 برابر داره نشون میده که نسبت سود به ضرر شما 2 برابره و اگه من اینا رو درست پشت سر هم بذارم متوجه میشید که دقیقاً این نسبت اتفاق افتاده. و خب خیلی کمک کننده است که شما بدونید که ریسک ریوارد معاملتون به چه صورت هستش. حد ضرر رو بهتون نشون میده که مقدارش اینجا دارید میبینید 15 پیپ 15.7 و اگر توی کریپتوکارنسی ها باشید از این عدد وسطی استفاده میکنید. تارگت رو هم که خب دارید میبینید که 31 پیپ تارگت هستش و درصدش هم دارید میبینید. یک کاربرد دیگه ای که این آیکون برای ما داره پوزیشن سایزشه. یعنی چی پوزیشن سایز؟ بعدا متوجه میشید که توی مدیریت سرمایه شما توی هر معاملتون حق دارید که یک درصد خاصی رو وارد بکنید. یعنی حق ندارید یه دفعه توی یک معامله تمام سرمایه‌تون رو بیارید به هیچ عنوان. هیچ موقع این اتفاق نمیفته. حتی اگر شما حرفه‌ای هم باشید هیچ تریدر حرفه‌ای این کار نمیکنه. معمولا بین 0.2% 0.1% یا 0.5% یا ماکسیموم 1% توی هر پوزیشن میشه ریسک کرد. میتونید اینجا اکانت سایزتون رو بزنید، اون مقدار سایز بالانس حسابتون که اگر مثلا یک حساب $1000 دارید میتونید بزنید. مقدار لاتتون رو میتونید بزنید که توی بازار فارکس هستش. میتونید ریسکتون رو بزنید که همونجور که خدمتتون گفتم ماکسیموم 1% ریسک رو میتونید انجام بدید. اینجا ریسک رو میتونید هم به صورت دلاری بذارید هم به صورت درصدی. بعد از وارد کردن انترپرایز پروفیت لول و استاپ لاس که هم میتونید بر اساس تیک یا پوینت بذارید یا بر اساس پرایس میتونید بذارید. بهتون پوزیشن سایز رو میده، یعنی بهتون میگه که چقدر اینجا حجم وارد بکنید و خب این خیلی میتونه براتون کمک کننده باشه. قسمت دیزاین و استایلش هم خب مشخصه. شما میتونید حالا استاپ لاستون رو برای اینکه چه میدونم حالت منفی نداشته باشه از رنگ قرمز به توسی، تارگتتون رو هم حالا سبز پر رنگ تر بکنید چه سبز بدرنگی شد و بقیه کارش هم که خودتون دیگه میدونید و زیاد نیاز به توضیح نداره.
و مقداری که اینجا گفته، همون پوزیشن سایزی که گفته، نگاه کن اینجا نوشته که چه مقدار شما میتونید اینجا ورود رو انجام بدید. همه این تعریف ها روی پوزیشن لانگ هم صادق. شما اگر بخواید دیدگاه معاملاتی خرید رو داشته باشید، بای داشته باشید، میتونید از همین ابزار استفاده بکنید. من همین ناحیه رو امتدادش بدم و بعد از شکستن ناحیه مقاومتی خب تبدیل میشه به ساپورت. و اگر شما اینجا بخواید دیدگاه پوزیشن بای داشته باشید قبل از پول بک، میتونید اینجا پوزیشن سایزتون رو بزنید، حد ضررتون رو ست بکنید، تارگتتون رو بر اساس گذشته و تحلیل ست بکنید، ریسک ریوارد رو بهتون اینجا نشون میده، مقدار رو بهتون نشون میده. باز باید اینجا بیاید مقدار ریسک، مقدار لات و همه اینجور مسائل رو برای خودتون تعریف بکنید و اینجوری میشه که به شما میتونه نشون بده که حالت معامله به چه صورت هستش. دقت بکنید بعد از اینکه قیمت میاد نقطه ورود رو میزنه و از قیمت خارج میشه، یه خط توسی رنگ هم هستش که نشون دهنده اینه که قیمت تا کجا تو سود یا ضرر رفته و وضعیتش به چه صورت هستش. یکی از پرکاربردترین ابزارها رو هم خدمتتون گفتیم که به چه صورت هست و این ابزار رو هم یه جور خطکشه فکر میکنم. من بعد از این همه سال خب نیازی هم نیست ببینید شما مثلا از این ابزار استفاده کنیم، ولی برای تحلیل ها خب خوشگل میشه دیگه که مثلا بیایم بگیم که چه میدونم بعد از این که خبر اومد ما از اینجا تا اینجا ریزش داشتیم. اگر بخوایم اینو بگیم میایم مبداشو میزنیم اینجا تا اینجا ریخته. چقدر ریخته؟ تا اینجا اومده و 97 پیپ اگر اشتباه نکنم واسه پوند ریخته که عدد زیادیه. این 1 hours 55 minutes یعنی توی 155 دقیقه این اتفاق افتاده. تاریخش اومده گفته، ساعتش رو گفته و ساکسس. خب اینم برای یه مقدار تزیین و دیزاین کار هستش که زیاد باش کاری نداریم. پترن ها رو داریم که میاد اینجا کندل ها رو براتون نشون میده که به چه صورت هست که خب اینم جالبه برای خودش. میتونه باز اینجایی که مثلا الگوی هدن شولدر رو دارید نگاه کنید، شونه سمت چپ کله و شونه سمت راست هدن شولدر رو دارید کار بکنید، یا اینجا پترن کوازیمیدو رو که دارید، کیو ام رو که دارید نگاه بکنید چقدر قشنگ براتون میکشه. اینو بیشتر جنبه دیزاینی داره، کاربرد هم میتونه داشته باشه و یه سری کاربردها هم خب میتونید براش در بیاد. اینجا هم اومده چی کار کرده؟ اومده خب چون من خودم با این ابزار کار نکردم چیز خاصی نیست احساس میکنم. هر باری که من این رو تغییر میدم رنگ کندلا و چیزاشون فرق کنه. یه نوع احساس میکنم ببینید الان نگاه بکنید اینجا مثلا یه کندل دوجی داریم، میبینید یه چکش داریم، چکش دیگه نیست. خب این احساس میکنم مثلا حالت شماتیک ماننده که اگه مثلا بخواید تحلیل بکنید چیز جالبی بود که مثلا بازار میتونه تا این بالا بره و برگرده، میتونید از این ابزار استفاده بکنید. مثلا اینجوری جالب بود که خب نمیدونم میتونید استفاده بکنید، میتونم استفاده نکنید و احتمالا این ابزار میاد براتون یه بازه زاویه دار رو مشخص میکنه که اگه بخواید حالا توی چارت بخواید برای خودتون مشخص بکنید پترنی رو به کار میاد. و دیگه این هم یه بولینگری میندازه که باز خب میتونه جالب باشه که شما اگر بخواید یک چنلی رو نشون بدید مثل اینجا، از اینجا یک بولینگری رو رسم بکنید براتون یک بولینگری رو رسم کنه. زیاد نمیدونم کاربردی میتونه نباشه، بیشتر میگم حالت دیزاین داره. یه دونه فیکس رنج والیوم پروفیت داره که
اونقدر کار نمیکنه که بهتون میگه که مثلا از اینجایی که من موسم میگیرم تا اینجایی که میگیرم بیشترین حجمی که خورده مربوط به کجاست، که بر اساس تراکم کندلی این کار رو میکنه. عزیزان حواستون باشه بر اساس والیوم نیست، بر اساس تعداد و تراکم کندلی میگه آقا در این بالا بیشترین حجم رو احتمالاً باید بخورده باشه. ولی اگر شما پروفیت واقعی رو روشن بکنید اتفاقا این قضیه برعکسه. چرا؟ چون که بذارید زوم بکنم بهتون بگم چرا. چون دقیقا اونجایی که این تراکم کندلی داره، میبینید این بالا میزان حجم به کمترین میزان خودش رسیده. یه نکته که وجود داره، این سری ویدیوها من الان که داشتم ضبطش میکردم گفتم چرا انقدر بیسیک و واقعا نوب داره ضبط میشه، ولی خب خیلی ها میبینید که 4 سال 5 سال تریدرن هنوز نمیدونن که این داره تراکم رو نشون میده، حجم نیست. حجم رو شما باید از اندیکاتورهای دیگه بگیرید توی کندل ها. حجم اینجا کم شده، نگاه بکنید بیشترین حجمی که خورده میتونه مثلا توی این کندل دوجی باشه یا توی این کندل گپ خستگی باشه، نه اینجایی که چیز خاصی نداشته. بر اساس حالا تعداد این اومده گفته بیشترین تعداد کندل، نگاه بکنین گره معاملاتی رو هم گفته اینجا هم بد نبوده چون تعداد کندل بیشتر بوده. و خب میتونید این کار رو بکنید، تراکم کندلی رو با استفاده از این ابزار بیایید در نظر بگیرید. مثلا باز بخوایم بگیریم میتونید مثلا از اینجا تا اینجا که بوده رو بگیرید، بیشترین تراکم رو اینجا داره. در تایم فریم پایینتر این خودش میاد محاسبه میکنه که میگه آقا در تایم فریم پایینتر ببین چه قشنگ متوجه شد، خودش میاد حساب میکنه که بیشترین تراکم رو اینجا داریم و شاید تو کندل 1 ساعت خب این اومده باشه یه لحظه رفته باشه اومده باشه پایین، ولی این خودش داره تایم فریم پایین رو میبینه و بهتون فیکس رنج والیوم رو نشون میده. این 4 تای آخر امیدوارم که یادم بمونه برای جلسه بعدی، بمونه برای قسمت بعدی، چون ویدیوها رو سعی میکنم هر نیم ساعت تموم بکنم که شما هم بتونید راحت ببینید. پرسید و پربگرد باشید. روزتون بخیر.